سلام. اگر در حوزه تجارت و صادرات و بالاخص حوزه تجارت بین الملل فعالیت می‌کنید، حتما با این دغدغه مواجه بودید که چطور مطمئن باشم طرف مقابلم در قرارداد به تعهداتش عمل میکنه، یا اینکه اگر اختلافی پیش اومد کجا باید شکایت بکنم که هم سریعتر روند رسیدگی جلو بره و هم مؤثر باشه. من دکتر سینا قاضی هستم، دکترای حقوق تجارت بین الملل، و توی این ویدیو قرار درباره 3 راه حل حرفه‌ای و کاملا کاربردی برای حل این دغدغه صحبت بکنیم. اول بیایید ببینیم مشکل چیه. در بسیاری از قراردادهای بین المللی یکی از این اتفاقها ممکنه بیفته. یکی از این در واقع 4 تا اتفاق. اول اینکه کالا تحویل داده نمیشه یا با کیفیت خیلی پایینتری ارسال میشه. دوم، پرداخت انجام نمیشه یا با تأخیر خیلی زیادی انجام میشه. سوم، اختلافات حقوقی پیش میاد و هیچ مرجع مشخصی برای حل اختلاف تعیین نشده. چهارم، دادگاه داخلی کشوری یکی از طرفین بی‌طرفی لازم رو نداره یا روند رسیدگی ها خیلی طولانیه. حال سوال اینه چطور جلوی این ریسک ها رو بگیریم؟ من 3 راه حل رو پیشنهاد میکنم. اولی، قرارداد بین المللی حرفه‌ای با ساختار حقوقی درستی رو باید داشته باشیم. هر قراردادی باید شامل این موارد باشه. اولین، مشخصات فنی کالاست که برای جلوگیری از سوء تفاهم یا تحویل کالای نامناسب لازم این رو توی قراردادمون داشته باشیم. دومی شرایط تحویل هست، مثل اینکوترمز ها. برای تعیین مسئولیت هر طرف از لحظه ارسال تا تحویل نهایی کالا. سومین، روش پرداخت هست که باید مشخص بکنیم به صورت LC هست، به صورت حواله هست، به صورت کریپتوکارنسی انجام میشه یا از طریق اسکرو اکانتس ها. در واقع این سومین مرحله برای کاهش ریسک های مالی قراردادیمون رو باید این رو داشته باشیم. چهارمیش، شرایط فسخ، خسارت و فورس ماژور برای محافظت در شرایط خاص یا نقض تعهدات است. پنجمی، مرجع حقوقی یا حاکمیت قانون، governing law، که قانون کدوم کشور و یا در واقع چه قانونی حاکم بر قرارداد ما خواهد بود. مثلا قانون انگلیس، قانون سوئیس، فرانسه، امارات یا هر کشور دیگه رو میتونیم به عنوان قانون حاکم بر قراردادمون تعیین بکنیم. و ششمین مورد، زبان قرارداد، تعیین زبان رسمی برای تفسیر قرارداد در صورت اختلاف. دومیش، بند داوری بین المللی هست. به جای رجوع به دادگاه‌های محلی که معمولاً هم زمان بر هست و هم پرهزینه هست، شما میتونید در قراردادهاتون مرجع داوری بین المللی تعیین کنید، مثل ICC توی پاریس، DIAC در دبی، SIAC توی سنگاپور و یا حتی مؤسسه حقوقی ما رو به عنوان مرجع داوری و رسیدگی به اختلافات آتی قراردادیتون تعیین بکنید. مزایای داوری اینها هستند: رسیدگی سریعتر از دادگاه انجام میشه، بی‌طرفی در داوری ها خیلی بیشتر از بی‌طرفی در دادگاه ها هست، رأی داوری در بیش از 186 کشور دنیا قابل اجراست طبق کنوانسیون داوری نیویورک. معمولاً هزینه ها در داوری خیلی کمتر از دادگاه ها هستند. فرایند داوری توی مؤسسه حقوقی ما به صورت کاملا آنلاین و از طریق ویدیو کنفرانس برگزار میشه. بنابراین طرفین میتونن بدون نیاز به حضور فیزیکی از هر نقطه‌ای از دنیا در روند داوری شرکت بکنن.
مزایای سیستم داوری آنلاین ما اینا هستند: داورانی متخصص و بی‌طرف با پیش زمینه حقوق تجارت بین الملل. رسیدگی به داوری ها در مؤسسه ما در قسمت آنلاین بدون مرز هست. عدم نیاز به سفر و حضور فیزیکی در محل داوری که خودش خیلی از هزینه ها رو پایین میاره. صرف جویی در زمان و تسریع فرایند رسیدگی. محیطی کاملا حرفه‌ای، امن و محرمانه. هزینه کمتر نسبت به داوری‌های سنتی و دادگاه‌های داخلی. با اضافه کردن یک بند دقیق داوری و انتخاب یک نهاد قابل اعتماد، قرارداد شما از حمایت حقوقی مؤثر، قابلیت اجرا در سطح بین‌المللی و امنیت قانونی واقعی برخوردار خواهد بود. سومین مورد استفاده از ابزارهای ضمانتی مالی هست. برای افزایش اعتماد و کاهش ریسک از این ابزارها استفاده کنید، مثل ضمانتنامه‌های بانکی، بانک گارانتیز. اگر طرف مقابل به تعهدش عمل نکنه، بانک پرداخت رو تضمین میکنه. دومیش استفاده از خدمات حساب‌های امانی یا در واقع اسکرو اکانتس هست. پول تا زمان تحویل کالا نزد شخص ثالث مورد اعتماد باقی میمونه. مؤسسه حقوقی ما میتونه همچین امکاناتی رو برای شما ایجاد بکنه. سومی وثیقه ملکی یا شرکتی که مخصوص قراردادهای سنگین برای تضمین حسن نیت طرف مقابل هست. در تجارت بین المللی قرارداد بدون ضمانت اجرا فقط یک برگه کاغذ بی‌ارزشه. اما اگر با ساختار درست تنظیم بشه، مرجع داوری داشته باشه و ابزارهای ضمانتی هم به کار گرفته بشه، میتونه خیال شما رو از نظر حقوقی راحت بکنه. من در کنار شما هستم برای مشاوره، بررسی یا تنظیم قراردادهای بین المللی و همچنین میتونم به عنوان داور و مرجع حل اختلاف در قراردادهاتون همراه شما باشم. برای تماس با من میتونید از طریق ایمیل یا شماره واتساپی که در انتهای ویدیو نمایش داده میشه ارتباط برقرار بکنید. آیا آمادید که قرارداد بعدیتون رو با امنیت حقوقی بالا امضا بکنید؟ پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو ذخیره بکنید و با همکارانتون هم به اشتراک بگذارید. تا ویدیوی بعدی موفق باشید.